همراه اکوکوک باشید با آموزش یه شام خوشمزه و بدون گوشت که 3 سوته حاضره. دو عدد سیب زمینی آبپزو با چنگال پوره کنید. نمک، فلفل سیاه و قرمز، مقداری جعفری خرد شده، و 2 قاشق غذاخوری نشاسته ذرت اضافه و با هم مخلوط کنید. خمیر رو جمع کرده و چند قسمت کنید. و هر قسمت رو رول کنید. و مثل فیلم با چنگال طرح بندازید و با چاقو برش بدید. داخل تخم مرغ و بعد آرد سوخاری بغلتونید. در آخر هم داخل روغن 2 طرفش رو سرخ کنید.
به همین آسونی و فقط با سیب زمینی میتونی یه شام خوشمزه و فوری درست کنی. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.